نام خالق هستی، انسان در جستجوی معنا، مفاهیم اساسی لگوتراپی. در اینجا دکتر فرانکل میخواد مفاهیم اساسی در لگوتراپی رو براتون بازگو کنه. خوانندگان این داستان کوتاه اتوبیوگرافیک پیوسته خواهان توجیه و تفسیر کاملتری از اصول و روش درمانی من هستند. به همین دلیل فصل کوتاهی در تشریح لوگوتراپی به متن اصلی کتاب از اردوگاه مرگ تا اگزوسیالیسم افزوده شد که ظاهراً بسنده نبوده و پیوسته از من خواسته شده است که شرح مفصلتری در این باره بنویسم. از این رو برای نگارش فصلی که در کتاب حاضر از نظر خواننده می‌گذرد، مطالب پیشین کاملاً بازنویسی شده است و به گونه‌ای مفصل‌تر تشریح می‌گردد. جلب رضایت خواننده با تهیه چکیده‌ای که مطالب 20 جلد کتاب آلمانی مربوط به لوگوتراپی را در بر گرفته باشد کار آسانی نیست. یاد پزشکی آمریکایی افتادم که وقتی به درمانگاه من در وین آمده بود و از من پرسید دکتر آیا شما یک روانکاو هستید؟ پاسخ دادم نه دقیقاً یک روانکاو بلکه یک روان درمانگر. سپس او به پرسش‌هایش ادامه داد. از پیروان کدام مکتب هستید؟ پاسخ دادم من نظریه ویژه خودم را دارم که عبارتند از لوگوتراپی. آیا می توانید در یک جمله به من بگویید مفهوم لوگوتراپی چیست و چه تفاوتی با روانکاوی دارد؟ بله، ولی آیا مقدمتاً شما می توانید در یک جمله به من بگویید که اساس روانکاوی به نظر شما چیست؟ او چنین پاسخ داد: در روانکاوی بیمار می بایست روی مبلی راحت دراز بکشد و درباره چیزهایی با شما صحبت کند که تکرارش بسیار دشوار است. در همین جا من بیدرنگ گفتم در لوگوتراپی بیمار نیازی به دراز کشیدن ندارد، ولی او می بایست به چیزهایی گوش کند که گاه شنیدنش کار آسانی نیست. البته این یک شوخی بیش نبود و نمیتواند جوهر مکتب لوگوتراپی ترقی شود، اما حقیقتی را هم در بر دارد و آن اینکه لوگوتراپی در مقایسه با روانکاوی روشی است که کمتر به گذشته توجه دارد و به درون نگری هم ارج چندانی نمی نهد. در ازای توجه بیشتری به آینده، وظیفه و مسئولیت و معنی و هدفی دارد که بیمار باید زندگی آتی را صرف آن کند. همزمان لگوتراپی اهمیت تشکیل حلقه شیطانی یا دور تسلسل باطل و مکانیسم های بازخورد را که عامل مهمی در رشد روانی نژندی است نادیده می‌گیرند و از این رو خودمداری ویژه‌ای که بیماران روان نژند عموماً مبتلا به آن هستند به جای اینکه تقویت و تغذیه شوند کم اهمیت و پیش پا افتاده تلقی می‌گردند. مطمئناً چنین جملاتی جز ساده سازی لوگوتراپی نیست، اما در عین حال لگوتراپی هم چیزی جز این نیست که بیمار در جهتی راهنمایی می شود و با وضعی روبرو می گردد که معنی زندگی خیش را بیابد. حالا می بینید که حاضر جواب بودن در برابر پزشک آمریکایی خالی از حقیقت نبود، زیرا روان نژند واقعی کسی است که پیوسته سعی می کند از آگاهی نسبت به وظیفه و مسئولیتی که زندگی بر عهده او گذاشته است بگریزد. از این رو بالا بردن سطح آگاهی او نسبت به این مسئله خودیاری کردن او در چیره شدن بر این مصیبت و پریشان حالی است. بگذاری توضیح بدهم که چرا من اصطلاح لگوتراپی را به عنوان نامی برای تئوری خود
برگزیدم. لوگوس یک واژه یونانی است که به معنی اطلاق می شود. لوگوتراپی که به وسیله پاره‌ای از نویسندگان مکتب سوم رواندرمانی وین نیز خوانده شده است، بر معنی هستی انسان و جستجوی او برای رسیدن به این معنی تاکید دارد. بنابر اصول لوگوتراپی، تلاش برای یافتن معنی در زندگی اساسی ترین نیروی محرکه هر فرد در دوران زندگی اوست. به این دلیل من از معنی جویی به عنوان نیروی متضاد با لذت طلبی که روانکاوی فروید بنان استوار است و قدرت طلبی که در مورد تأکید آدلر است سخن میگویم. در اینجا میرسیم به بخش معناجویی. اینجا دکتر فرانکل در مورد معناجویی از زندگی خود میخواد به ما آگاهی بده. تلاش در یافتن معنایی در زندگی خود نیروی اصیل و بنیادی است و نه توجیهی ثانویه از کشش‌های غریزی او. این معنی منحصر به فرد و ویژه خود اوست و از این رو این اوست و تنها او که باید و قادر است به آن تحقق بخشد و تنها در آن صورت است که معنی جویی او ارضا خواهد شد. پاره‌ای از صاحب نظران بر این باورند که معنی و ارزش‌ها چیزی نیستند مگر مکانیزم‌های دفاعی، واکنش معکوس و بهگرایی. اما من یکی حاضر نیستم که به خاطر مکانیزم‌های دفاعی زندگی کنم و یا به خاطر واکنش معکوس بمیرم. به نظر من انسان قادر است و میتواند به خاطر ایده ها و ارزش هایش زندگی کند و یا در این راه جان ببازد. چند سال پیش یک نظرخواهی عمومی در فرانسه صورت گرفت که نتیجه نشان داد 89% از شرکت کنندگان در این نظرخواهی اظهار داشتند که انسان چیزی لازم دارد که به خاطر آن زندگی کند و 61% اذعان داشتند کسی یا چیزی در زندگی آنان هست که حاضرند به خاطرش بمیرند. من مشابه این بررسی و نظرخواهی را در درمانگاه خود و در وین بین بیماران و کارکنان و درمانگاه اجرا کردم که نتیجه عیناً مثل نظرخواهی چند هزار نفره فرانسه بود و تنها یک اختلاف 2% مشاهده شد. به واژه دیگر این مطالعات نشان داد که معنی جویی در اغلب انسانها یک حقیقت است، نه یک ایمان و عقیده. البته مواردی پیش می آید که توجه و علاقه‌مندی فرد به ارزش‌ها چیزی نیست مگر تلاشی برای پنهان کردن تعارضات درونی او. اما اگر همچنین باشد باید توجه کرد که این موارد استثنایی است در یک قانون کلی و نه اینکه خود قانون باشد. در چنین مواردی یک روان تحلیلی پویا را تا آنجایی مجاز و قابل توجیه است که سعی نماید نیروهای محرکه و زیربنای ناخودآگاه را کشف و آشکار کند. مواردی که معمولاً شبیه ارزش‌ها جایگزین ارزش‌های واقعی زندگی فرد شده است، بهترین مثال ریا و تظاهر است. تا حد امکان میبایست این نقاب‌ها را کنار زد، اما تلاش در پرده برداشتن از این نقاب‌ها، هر کوششی در مبارزه با احساسات پوچ و غلط، باید به محض روبرو شدن فرد با احساسات و افکار صحیح، حقیقی و خالص خود متوقف شود. کنکاش و تجزیه و تحلیل بیشتر مجاز نیست، زیرا در آن صورت تمایلات و آرزوهای آرمانخواهانه و معنی جویانه انسان و تلاش او در چیره شدن بر تعارضات ناسالم درونی خود دست کم انگاشته شده است. در بررسی ارزش‌ها باید مراقب این گرایش بود و از آن دو روی
گزید که ارزش‌ها را صرفاً نمودی از خود تلقی کنیم، زیرا لوگوس یا معنی نه تنها چیزی است که از وجود نشأت گرفته، بلکه رو در روی آن نیز قرار می‌گیرد. اگر معنی که انسان در صدد تحقق بخشیدن آن است تنها نمود خود و یا فرافکنی اندیشه‌های آرزومندانه او بود، دیگر خصلت مبارزه جویانه و زیاده خواهی نمی داشت و توان آن را نداشت که انسان را به پیش براند یا به مطالعه چیزی وادارد. این موضوع نه تنها در مورد بهگرایی سائق‌های غریزی صدق می کند، بلکه آنچه را که کارل گوستاو یونگ در مورد کهن الگوهای ناخودآگاه جمعی نیز به آن اشاره می کند در بر می گیرد. همینجا الان که حرف از استاد یونگ شد میخوام بهتون بگم که این کتاب یعنی کهن الگوهای ناخودآگاه جمعی با صدای من در همین کانال موجوده و با هر زیرنویسی که بخواین میتونین اونو داشته باشین. اگه تا اینجا اومدین خوشتون اومده، برای انرژی بیشتر منو لایک کنین، کامنت بذارین چه کتابی میخواین بعد از این کتاب خونده بشه و اگه این کانال رو با دوستانتون به اشتراک ندارین به اشتراک بذارین. در مورد اخیر وسعت شمول از فرد به نوع انسان گسترش یافته است. این موضوع مورد بحث و مجادله پاره‌ای از اندیشمندان اگزوسیالیست نیز که ایده های انسانی را چیزی جز ساخته و پرداخته خود او نمی‌دانند هست. بنا به گفته ژان پل سارتر، انسان سازنده خودش است و طراح عنصر و جوهر خود. به واژه‌ای دیگر می توان گفت که انسان ماهیت خود را آنچنان که هست و آنچه که باید بشود خود تعیین می کند. گرچه من بر این باورم که معنی هستی ما ساخته و پرداخته خود ما نیست، بلکه ما آن را جستجو و کشف می کنیم. تحقیقات سایکودینامیکی درباره ارزش‌ها مجاز و منطقی است، ولی این پرسش مطرح است که آیا در هر مورد جایز و مناسب است؟ بالاتر از همه باید دانست که هر مطالعه و بررسی سایکودینامیکی در اصل تنها قادر است که نیروهای انگیزاننده سائق را در انسان کشف و آشکار کند، در حالی که ارزش‌ها انسان را برمی‌انگیزد و او را سوق نمی‌دهند، بلکه برعکس عاملی است که انسان را به سوی خود می‌کشد. این اختلاف چیزی است که همیشه مرا به یاد درهای ورودی مهمانخانه‌های آمریکا می‌اندازد. یک لنگه در را باید به سوی خود کشید و لنگه دیگر را باید فشار داد. حالا وقتی من میگویم که انسان به وسیله ارزش‌ها کشیده می‌شود، چیزی که در آن مستقر است این حقیقت است که برای فرد همواره آزادی گزینش وجود دارد. آزادی در پذیرش یا رد کردن این کشش، آزادی در تحقق بخشیدن به معنای بالقوه درونی او و یا ندیده انگاشتن او. وانگهی این مسئله را نیز باید کاملا روشن کرد که چیزی در انسان به عنوان سائق اخلاقی، کشش درونی اخلاقی و یا حتی سائق مذهبی، کشش درونی مذهبی وجود ندارد. چیزی که قابل مقایسه با آنچه که ما به عنوان غرایز اصلی در انسان میشناسیم باشد. انسان هرگز به سوی رفتار اخلاقی سوق داده نمی شود، بلکه تصمیم می گیرد که اخلاقی رفتار کند. او این کار را برای ارضای سائق اخلاقی و یا آسودگی وجدان انجام نمی دهد، بلکه به خاطر دلیل و علتی که به آن پایبند و معتقد است
به خاطر کسی که دوستش دارد و یا به خاطر خدای خیش انجام می‌دهد. اگر این کار را به منظور آسودگی وجدان انجام می‌داد، چون فریسیان میشد و دیگر فردی به معنای واقعی اخلاقی نبود. من فکر می‌کنم همه افراد مقدس منظوری جز خدمت به خدایشان نداشته و تصور نمی‌کنم هرگز مقدس شدن هدف اصلی آنها بوده باشد. چه اگر چنین بود کمالگرایی را برمی‌گزیدند، گرچه بنابر یک ضرب‌المثل آلمانی وجدان آسوده بهترین بالش هاست، ولی اخلاق واقعی چیزی بیشتر از یک قرص خواب و یا داروهای آرام بخش است. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.